در نزدیکی ده ملا نصرالدین مکان مرتفعی بود که شبها باد می آمد و فوق‌العاده سرد می شد. دوستان ملا گفتند ملا اگر بتوانی یک شب تا صبح بدون آنکه از آتشی استفاده کنی در آن تپه بمانی، ما یک سور به تو می دهیم، وگرنه تو باید یک مهمانی مفصل به ما بدهی. ملا نصرالدین قبول کرد. شب در آنجا رفت و تا صبح به خود پیچید و سرما را تحمل کرد و صبح که آمد گفت من برنده شدم و باید به من سور بدهید. گفتند ملا از هیچ آتشی استفاده نکردی؟ ملا گفت نه. فقط در یکی از دهات اطراف یک پنجره روشن بود و معلوم بود شمعی در آنجا روشن است. دوستان گفتند همان آتش تو را گرم کرده و بنابراین شرط را باختی و باید مهمانی بدهی. ملا قبول کرد و گفت فلان روز ناهار به منزل ما بیایید. دوستان یکی یکی آمدند اما خبری از ناهار نبود. گفتند ملا انگار ناهاری در کار نیست. ملا گفت چرا؟ ولی هنوز آماده نشده. 2-3 ساعت دیگر هم گذشت. باز ناهار آماده نبود. ملا گفت آب هنوز جوش نیامده که برنج را درونش بریزم. دوستان به آشپزخانه رفتند ببینند چگونه آب به جوش نمی آید. دیدند ملا یک دیگ بزرگ به تاق آویزان کرده، چند متر پایین‌تر یک شمع کوچک زیر دیگ نهاده است. گفتند ملا این شمع کوچک که نمیتواند از فاصله 2 متری دیگ به این بزرگی را گرم کند. ملا گفت چطور شمعی از فاصله چند کیلومتری میتوانست مرا روی تپه گرم کند؟ شما بنشینید تا آب جوش بیاید و غذا آماده شود. ملا نصرالدین از دهی عبور میکرد. دزدی آمد و خورجین خرش را رو بود. ملا پس از نیم ساعت متوجه جریان شد و فریاد زد و خطاب به اهالی ده گفت زود دزد خورجین را پیدا کنید وگرنه کاری که نباید بکنم را خواهم کرد. دهاتی ها بلافاصله جستجو را شروع کردند و خورجین او را از دزد مزبور گرفتند و پس دادند. یکی از آنها پرسید خب حالا که خورجینت پیدا شده بگو اگر آن را پیدا نمی کردیم چه می کردی؟ ملا سرش را تکان داد و در حالی که سوار خرش می شد تا از آنجا برود گفت هیچ، گلیمی را که در خانه دارم پاره می کردم و خورجین دیگری از اون می ساختم. ملا نصرالدین با نوکرش عباد برای گردش به باغ‌های اطراف شهر می رفت. یک روز در باغی قاضی را دیدند که مست و مدهوش خودش یک طرف افتاده و قبایش یک طرف دیگر. ملا قبا را برداشت و پوشید و رفت. قاضی به هوش آمد و قبا را ندید. به نوکرش سپرد قبا را تن هر که دیدی او را پیش من بیاور. اتفاقا نوکر قاضی در بازار چشمش به ملا نصرالدین افتاد که قبا را پوشیده بود و داشت سلانه برای خودش میرفت. جلوی او را گرفت و گفت باید با من به محضر قاضی بیایی. ملا بیان که اعتراض کند همراه او رفت. به محضر قاضی که رسیدند ملا گفت دیروز با نوکرم عباد برای گردش به اطراف شهر رفته بودم. مستی را دیدم که قبایش افتاده بود. قبایش را برداشتم و پوشیدم. شاهد هم دارم. هر وقت آن مرد مست را پیدا کردید مرا خبر کنید تا بیایم قبایش را پس بدهم. قاضی گفت من چه میدانم کدام احمقی بوده؟ قبایش پیش شما باشد. اگر صاحبش پیدا شد شما را خبر میکنیم. یک روز عصر مردی که یک دبه شیر حمل می کرد در خیابان ملا نصرالدین رو متوقف کرد و گفت که مشکلی دارد و نصیحتش را می خواهد. ملا گفت مشکل چیه؟ مرد توضیح داد با وجودی که شراب نمی خورم صبح که از خواب بیدار می شم خیلی مست و سرخوشم. ملا نگاهی به ظرف شیر کرد و پرسید دیشب چی خوردی؟ مرد گفت شیر. ملا گفت همونطور که فکر می کردم دلیل مشکلت همینه. مرد بهت زده پرسید شیر باعث مستی میشه؟ ملا گفت بله اینطوره. شب شیر میخوری و میخوابی. توی خوابت غلط میزنی. شیر با این تکانها تبدیل به کره میشه. کره تکون میخوره و تبدیل به پنیر میشه. پنیر به چربی تبدیل میشه. چربی تبدیل به شکر میشه. شکر تبدیل به الکل میشه. وقتی بیدار میشی توی معدت الکل داری. به همین دلیل صبح احساس مستی میکنی. مرد گیج شده پرسید
چی کار کنم؟ ملا گفت ساده است، شیر ننوش، زود بدش به من. و شیر را از مرد بهت زده گرفت و رفت. دوست عزیزم، اگه از این قبیل ویدیوها خوشت میاد ممنون میشم ما رو لایک و سابسکرایب کنی. حمایت تو به ما انرژی خیلی زیادی میده. روزی ملا نصرالدین زنش را برداشت تا برای خرید به شهر بروند. ملا سوار خرش شد و زنش در کنار آنها به راه افتاد. وقتی به روستای اول رسیدند، مردمی که نشسته بودند به همدیگر گفتند ببینید آن مرد خجالت نمی کشد. خودش سوار خر شده، زنش پیاده می رود. ملا خجالت زده شد، از خر پیاده شد و زنش را سوار خر کرد و به راه افتادند. پس از مدتی به روستای دوم رسیدند. مردم با دیدن آنها گفتند پیرمردی با این سن و سال پیاده و زنش سوار خر است. چه پیرمرد زن‌ذلیلی! زن خجالت هم نمی کشد. ملا وقتی حرف آنها را شنید فکری کرد و دید راست میگویند. برای حل مشکل تصمیم گرفت خودش هم سوار خر شود تا حرف مردم هر دو روستا را تایید کند. باز به راه افتادند و به روستای سوم رسیدند. مردم با دیدن آنها گفتند وای بیچاره خر. 2 نفر سوار یک خر نحیف شدند. چه آدمهای پستی. ملا خجالت کشید و از خر پیاده شد و زنش را نیز پیاده کرد و به راه افتادند. به روستای 4 که رسیدند همه به خنده افتادند. روستاییان گفتند آن 2 احمق را ببین، خر دارند ولی هر دو پیادند. یکی گفت خدایا به احمقها عقل عطا بفرما و مردم نیز گفتند آمین. هر کاری بکنیم مردم همیشه برایمان حرف در می آورند. ملا نصرالدین سندی داشت که باید قاضی شهر آن را تایید می کرد. اما از بخت بد او قاضی هیچ کاری را بدون رشوه انجام نمیداد. ملا هم آه در بساط نداشت که با قاضی شریک شود و کار تایید سند را به انجام برساند. این بود که کوزه‌ای برداشت و آن را پر از خاک کرد و روی آن عسل ریخت. بعد کوزه عسل و سند را برداشت و نزد قاضی رفت. کوزه را پیشکش کرد و درخواستش را گفت. قاضی همین که در پوش کوزه را برداشت و عسل را دید، بی فوت وقت سند را تایید کرد و هر دو شاد و خندان از هم خداحافظی کردند. چند روز گذشت. قاضی به حیله ملا نصرالدین پی برد و یکی از نزدیکان خود را به خانه ملا فرستاد و پیغام داد که در سند اشتباهی شده. ملا به فرستاده قاضی جواب داد از طرف من سلامی گرم به قاضی برسان و بگو اشتباه در سند نیست، در کوزه عسل است.